بنایی که می‌بینید بنای نارین قلعه یا نارنج قلعه است که هسته اصلی و اولیه شهر تاریخی و کویری نائین در مرکز ایران را تشکیل می‌داده است. این بنای عظیم خشتی بوده و به مرور زمان فرسوده شده است. اگرچه در سالهای اخیر به آن توجه بیشتری شده و مرمت شده است. به نظر شما رعایت تناسبات در طراحی از بناها چقدر اهمیت دارد؟ آیا این یکی از مبانی طراحی است؟ شاید گاهی طراحی‌هایی را دیده باشیم که تناسبات در آنها رعایت نشده، ولی حس و حال خاص و لذت بخشی دارند. مانند نقاشی کودکان. رعایت نسبت در کلیات طرح به ما در ایجاد ارتباط و معرفی موضوع طراحی کمک می‌کند. همچنین به کسی که طراحی را می‌بیند. ما این کار را ابتدا در ذهن و سپس بر روی کاغذ انجام می‌دهیم. پس از آن کم کم از کلیات طرح به سراغ جزئیات موضوع می‌رویم. فرم کلی موضوع را در ذهن و بر کاغذ به فرم‌های متناسب کوچکتر و کوچکتر تبدیل می‌کنیم. به موازات آن از ترفندها و روش‌های مختلف ارائه استفاده می‌کنیم که من هم در فیلم‌های دیگر به آن اشاره کرده‌ام. ارائه اسکیس با ابزاری مانند زغال به نظر می‌رسد که گاهی محدودیت‌هایی در زمینه ارائه ایجاد می‌کند و در این حال سادگی کار با زغال و کیفیت‌های خاصی که دارد بسیار به ما در ارائه کمک می‌کند. و حالا یک سوال، البته سوالم در مورد طراحی از بناهاست. آیا می‌دانستید که بعضی از نقاشان و طراحان با ایجاد تغییرات حساب شده در تناسبات ساختمان‌ها در هنگام طراحی نظمی جدید در اثر خود ایجاد می‌کردند و زیبایی را طور دیگری معنا کردند؟